هنگامی که میخواستیم در افزار پی اسپایس تحلیل یک مدار رو انجام بدیم، شماتیک اون رو رسم کردیم در محیط اسکیماتیکس و بعد نرم افزار به طور خودکار کد لازم برای اسپایس رو تولید میکرد و به وسیله نرم افزار اسپایس اجرا و نتایج رو به ما نشون میده. اما در نرم افزار HSPICE کد مدار رو باید خود کاربر بنویسه. میشه از ادیتورهای مختلف استفاده کرد، مثلا خود نوتپد ویندوز یا به وسیله یک ادیتور مثل سابلایم که من در اینجا ازش استفاده میکنم کار رو میتونیم انجام بدیم. خب فایل هایی که لازم هست کد های مدار در اون نوشته بشه پسوندشون .sp هست. پس میریم فایل سیو از 1.sp. یادمون باشه سیو از تایپ باید all files باشه سیو. خب اینجا میتونیم شروع کنیم به نوشتن کد های مربوط به مدار که همیشه اول از همه تایتل هست، تایتل مداره یک لاین شماره یک میشه. مثلا میتونیم بنویسیم که simple voltage divider و لاین آخر مدار هم dot end پایان. خب یک مدار ساده voltage divider رو میخواییم بررسی کنیم. ابتدا بریم با استفاده از نرم افزار ارکدی مدار رو ببینیم. همونطور که مشاهده میکنید یک منبع ولتاژ سینوسی گذاشتیم و دو تا مقاومت 1 کیلو. چون دو مقاومت با هم برابر هستن انتظار داریم که هر ولتاژی این نقطه هست نصف بشه و در این نقطه نمودار ما نصف ولتاژ و نصف امپلیتود ولتاژ نقطه 1 رو به ما بده. خب بذارید نتیجه شبیه ساز نرم افزار پی اسپایس رو ببینیم. این نتیجه شبیه سازی در نرم افزار پی اسپایس. همونطور که میبینید ولتاژ ورودی نسبت ولتاژ خروجی نصف شده، نیم ولت 1 ولت، امپلیتودش دقیقا نصف شده. حالا اگه اینکه بخوایم این مدار رو دقیقا انتقال بدیم به نرم افزار HSPICE باید کدهای این مدار رو تایپ کنیم. خب این همون مداری هست که تو نرم افزار PSPICE رسمش کردیم. حالا می‌خوایم کدهاش رو تایپ کنیم. شروع می‌کنیم به نود گذاری. اینجا نود شماره 0. در نرم افزار HSPICE حتما در مدار نود شماره 0 رو میخوام. همونطور که تو نرم افزار PSPICE مستلزم بودیم حتما نقطه گراند رو مشخص کنیم. این نود رو نود شماره 1 در نظر میگیرم و این نود رو نود شماره 2. میخوام بگم که باید بگیم که المانمون بین کدوم دو نود قرار داره. مثلا مقاومت R1 بین نود 1 و 2 قرار داره یا R2 بین نود 2 و 0 قرار داره. در صورتی که این نود شماره گذاری نشده بود میتونیم یک شماره برش در نظر بگیم، مثلا نود شماره 3. خب حالا مینویسیم R1 بین نود 1 و 2 مقدارش 1 کیلو. R2 بین چه نودهایی قرار داره؟ 2 و 0 مقدارش 1 کیلو. خب میخواییم ببینیم که ولتاژ سینوسی رو در محضار HSPICE چگونه تعریف میکنند. خب ابتدا بذاریم نرم‌افزار HSPICE رو باز کنیم. مینویسیم HSPUI
این نرم افزار HSPICE است که ما باید مدار رو در اینجا باز کنیم و تحلیل ها رو انجام بدیم. همونطور که مشاهده میکنید تایتل رو دقیقا نامی که به عنوان خط اول در نظر گرفتیم داره میخونه. اینجا گزینه میریم از هلپ HTML help رو انتخاب میکنیم. خب این help نرم افزار HSPICE هست که میتونیم مثلا برای یک منبع تغذیه یا سینوسی ببینیم چطور help میتونه ما کمک کنه در پیدا کردن کد مورد نظر. خب یک منبع تغذیه سینوسی همونطور که میبینید پارامترهای بسیار بیشتری نسبت به نرم افزار HSPICE میتونه دریافت کنه. مثلا ولتاژ آفستمون رو که نرم افزار HSPICE هم دریافت میکرد، امپلیتودمون رو وی پیک نوشته، وی ای که نرم افزار HSPICE هم همین کار رو انجام میداد، فرکانس تی دی کیو، دمپینگ فاکتور که خب در اثر پی اس پس این رو از ما دریافت نمی کرد و سایر پارامترهای دیگه. اگه که بیایم به آخر هلپ مراجعه کنیم یک سری از توابع رو به طور سمپل در اختیارمون قرار داده و رابطه اونها توضیحات رو لازم رو داده، میگه که در صورتی که از این توابع استفاده بکنیم یک نمودار سینوسی که در حال میرا شدن هست رو برای ما نرم افزار رسم کن. مثلا اجازه بدید که از این استفاده بکن. خب دات پرام یعنی که پارامتر، پارامترها رو میایم تعریف میکنیم. وی صفر مساوی صفر، یعنی هر جا من که مدار رفتم از وی صفر استفاده کردم دقیقا این صفر میاد معادله اون میاد جای اون میشه. وی آ یک یعنی دقیقا میاد جای وی آ، فرکانس 100 کیلو، دیلی 2 نانو ثانیه، تتا کم معادله کیوی اون بالا بود که میشه دمپینگ فاکتور و فاز صفر. دقیقا اومده عبارتی رو که برای تعریف یک ولتاژ سینوسی بود رو به کار برده حالا میتونیم از این دو خط استفاده کنیم برای شبیه‌سازی. خب ببینیم که ولتاژ سینوسیمون یعنی V1 بین 1 و 0 قرار داره و دمپینگ فاکتور هم که ما نداریم 5 ضرب در 10 به توان 7 رو صفر میکنیم و حالا شبیه سازی رو انجام اگه بخوایم بدیم باید وضعیت شبیه سازی یعنی انالیسیس تایپ رو مشخص کنیم. نوعی مختلفی در نرم‌افزار HSPICE وجود داره برای شبیه سازی که اسمهاشون تقریبا معادل نرم افزار HSPICE هست. مثلا میگفتیم که تحلیل زمان اگه قرار هست انجام بدیم ترانزینت یا تایم دومین رو در نرم افزار HSPICE انتخاب میکردیم. اینجا هم نوع تحلیل رو اگه این که بخوایم تحلیل ترانزینت انتخاب کنیم دات تران می‌نویسیم. حالا این باز دوباره به هلپ نرم افزار مراجعه میکنیم ببینیم که برای دات تران چی داره میگه. دات تران ترانزینت انالیسیس سینتکسی که میشه ازش استفاده کرد برای تحلیل دات ترند بسیار متنوع است. TS
تی استاپ یو آی سی تی استپ میشه مربوط به گام تی استاپ چه زمانی تحلیل متوقف بشه و یو آی سی دقیق یو آی سی رو میایم میبینیم یو آی سی دقیقا معادل اون اسکیپ اینیشل بایاس پوینتی بود که توی نرمسر پی اسپایس انتخابش میکردیم HSPICE does not calculate the initial DC operating point but directly into transient analysis یعنی در صورتی که تحلیل اوسیلاتورها داشتیم یا تحلیل هایی که نیازمند بک تحلیل RC بودن مثلا نمیدونم سلف شارژش شدن سلف و خازن و اینجور چیزها بعد از این نوع استفاده میکن همونطور که میبینید در اگزمپلز هم همه موارد رو ذکر کرده با سمپل و توضیحش هم داده مثلا اینجا ما تنها داترن یک نوع سانیه تا صدم سانیه انتخابش میکنیم این هم یو آی سی استفاده کرد گفته که گام هامون 10 نانو ثانیه ای هستن تا یک میکرو ثانیه این کار رو انجام بده و یو آی سی که یو آی سی هم اسکیپ اینیشل ترانزینت بایاس پوینت هست خب حالا تا ترند بگیم 50 نانو ثانیه الان هنگام شبیه سازی هست سیمیولیت ادیت ال ال توی ادیت ال ال یک فایلی رو به عنوان نتیجه شبیه سازی در اختیار ما قرار میده که میتونیم بخونیم توی این فایل یه قسمت نوشته job concluded یعنی کار نتیجه داده شد در صورتی که نوشته باشه job aborted یعنی یکی از نوت ها رو اشتباه زدیم یک لاین رو اشتباه تایپ کردیم که ارورش هم واضح هست و میتونیم ارور رو بریم پیدا کنیم نوشته node voltage نود صفر تا نود یک ولتاژش صفره و نود صفر تا نود دو ولتاژش پاس اوور صفر در این قسمت تحلیل هایی رو مثلا از لحاظ اینکه مدارمون چه میزان توانی رو مصرف کرده و سایر چیزها رو نشونه بود بریم در افزار سیوسکوپ تا نمودارهای مربوط رو هم ببینیم هنگامی که شبیه سازی انجام میدیم در صورت که ترانزینت باشه دات تی آر صفر یک فایلی از سر اختیارمون قرار میده اگه تحلیلمون ای سی بود دات ای سی صفر قرار میده خب اینجا تحلیلمون ترانزینت بود یک دات تی آر صفر رو میریم مشاهده میکنم خب همونطور که میبینی یک ولتاژ سینوسی وی ولتاژ نود شماره یک رو در اختیار قرار میده خب وی دو یک ولتاژ سینوسی دیگه که میشه مربوط به نود شماره دو خب نود شماره دو بود نود خروجی نود شماره یک بود نود ورودی همونطور که میبینید نود شماره دو باید نسبت به نود شماره یک ولتاژش نصف شده باشه که دقیقا همین موضوع هم هست براستی دو نانو ثانیه تأخیر رو هم داریم نیم ولت رفته ماکسیموم بالا و ماکسیموم یک ولت رفته بالا در صورتی که دوتا نمودار رو بخوایم از یک دید نگاه کنیم و در یک نمودار باشند درگ میکنیم نمودار شماره دو رو نمودار شماره یک و میبینیم ابزارهای بسیار خوبی برای تحلیل در اختیار ما قرار میده که میجرمنت تول هست خب در میجرمنت تول
این میگه که میجرمنت چیو اندازه گیری کن، مثلا تایم دومین هستیم، فایل تایم، رایز تایم، اسلو ریت، پریود، فرکانس و انواع جیتر، نمیدونم آی دیاگرام، همه مدل، همه کاری برام انجام میده، لولز، ماکسیموم سیگنال V1 رو برای من اندازه بگیر، پیک تو پیکش هم میخوایم اندازه بگیرم، اپلای رو میزنیم، نوشته پیک تو پیک 2 ولت، ماکسیموم 1 ولت. حالا این کار رو میخوایم برای ولت سیگنال V2 هم انجام میدیم. خب همونطور که میبینید ماکسیموم 0.5 ولت و پیک تو پیک 1 ولت داره میرسه. البته این ها افتادن روی هم دیگه، زیاد هم